بسم الله الرحمن الرحیم. دوستان عزیز، روز چهارم توزیع نان خشک است و امروز قرار است که 3000 دانه نان خشک تقسیم کنیم. در هر کدام از پلاستیک‌ها 10 دانه نان خشک جابجا شده است. دیگه شما هم در این روند کار خیر حتما سهم بگیرین، خالی از اجر پاداش نخواهد بود. اگر حرفای ما کمک تو شکل کشاله‌دار می باشم، با معذرت که کمک مریض هستم و خوب است که یک توصیه داشته باشم به دوستا که در شب روز حتما ماسک بزنین و مسائل بهداشتی جدا رعایت کنین. میگن که ویروس آمده، تب و جان درد و لرزه و گلو درد و کلش یک فول پکیج است. متاسفانه انسان میگیره. دمی یک روز دو روز احساس بسیار متاسفانه گرانگ بهم که وجود انسان سر آدم بار باشه، نفس انسان احساس میکنه. علا کل حال ولی تا وقتی که وجود ما حرکت داشته می باشه و دم از دردری دستها و در پاها از حال نرفتیم، حتما در خدمت هموطنان خود می باشیم. و این مطلب و این خاطر گفتم که یکی شما ماسک بزنین، یک و دوم دیگه که اگر صدام خیلی خوشایند نیست بابت از معذرت میخوایم. حالا کل حال دوستان عزیز، حتما این کلیپ با دوستانتان شریک کنین. ما 2000 دانه را جای بجای کردیم، 1000 دانه در داخل است و ان شاء الله کوشش میکنیم تا آخر زمستان ان شاء الله این روند ادامه داشته باشه. شما هم سهم بگیرین، خالی از اجر پاداش نیست. اگر توانایی ندارین حداقل کلیپ خود میتونین با دوستانتان و عزیزان شریک بسازین. سلام علیکم رحمت الله و برکاته.